سلام روستای عزیزم. خیلی خوشحالم که اینجایید. امیدوارم حال همه عالی بوده باشه. این انرژی خونی درباره رابطه های کات شده هستش. و یادتون نره که این ویدیوها بدون زمان هستن. یعنی هر وقت که این انرژی خونی شما رو پیدا کرد مربوط به همون زمان هستش. خب بیایید شروع کنیم. میبینم قبل از پایان این رابطه یکی از شماها نسبت به اون بی‌تفاوت شده بودید. مثل این میمونه که یه نفر روبروی شما نشسته باشه، شما یه چیزی رو بهش تعارف کنید ولی اون حتی نگاهتون هم نکنه. شاید طرف مقابلتون احساس میکرده که دیگه اون جرقه اولیه وجود نداره و همین باعث شده که کم کم از همدیگه فاصله بگیرید. میبینم دلیل اصلی این کات شدن یه دعوای اتفاقی نبوده، یه سردی تدریجی بوده که به نقطه انفجار رسیده. اون کسی که این رابطه رو تموم کرده مدت‌ها بوده که دلش دیگه توی اون رابطه نبوده. اگه طرف مقابل شما همچین رفتاری رو داشته، این رابطه از قبل برای اون مرده بوده، حتی اگه شما متوجهش نشده بودید. میبینم که شروع رابطه پر از هیجان و انرژی بوده. یکی از شماها با سرعت زیادی وارد این رابطه شده. شاید خیلی زود ابراز علاقه کرده، شاید خیلی زود قولهای بزرگی داره. این شور و شوق اولیه همه چیز رو امیدوار کننده نشون داده. اما چیزی که این کارت نشون میده اینه که این شخص به همون سرعتی که میاد به همون سرعت هم ممکنه که بره. اگه طرف مقابلتون همچین رفتاری رو داشته، یعنی اون شخص از همون اولش هم عاشق هیجان بوده، نه عاشق شما. وقتی این هیجان تموم شده اونم رفته. اگه این کارت مربوط به خودتون باشه، یعنی شما اونقدر سریع وارد این رابطه شدید که نتونستید طرف مقابلتون رو خوب بشناسید. یکی از دلایل این کات شدن شتاب زدگی تو شروع رابطتون بوده. هر دوتاتون یا یکی از شماها قبل از اینکه واقعا همدیگه رو بشناسید وارد رابطه شدید. بعد که واقعیت ها رو دیدید یکی از شماها عقب کشیده. میبینم که این رابطه اولش یه علاقه واقعی در جریان بوده، نه یه رابطه سطحی، نه یه بازی. واقعا به همدیگه علاقه داشتید. اون لحظه های اولیه لحظات نابی بوده برای هر دوتاتون که واقعا براتون ارزش داشته. پس این کات شدن رابطه از روی بی‌ارزشی نبوده. این کارت نشون میده که پتانسیل عشق تو این رابطه وجود داشته، اما فقط پتانسیلش. مثل بذری که جوونه میزنه ولی به ثمر نمیرسه. عوامل بیرونی یا درونی مانع شده که این عشق رشد کنه. پس بدونید اون چیزی که تجربه کردید یه علاقه واقعی بوده، اما علاقه واقعی همیشه به موندن هم ختم نمیشه. بعضی وقتا عشق فقط برای یه فصل میاد تا یه چیزی رو به شما یاد بده و بره. میبینم که یکی از شماها نتونسته احساساتش رو به درستی نشون بده. کارت قبلی نشون میداد که علاقه وجود داشته. این کارت نشون میده که اون علاقه به بیرون راه پیدا نکرده. یکی از شماها یا هر دوتاتون توی ابراز علاقه کردن کوتاهی کردید. اگه این کارت مربوط به طرف مقابلتون باشه، یعنی اون شخص به شما علاقه داشته ولی نمیتونسته نشونش بده. شاید به خاطر ترسش از آسیب دیدن بوده، شاید به خاطر شخصیت سردش بوده، یا حتی به خاطر تجربه های تلخ قبلیش. ولی همین ابراز علاقه نکردن باعث شده که شما احساس کنید دوست داشتنی نیستید. اگه شما بودید که این رفتار رو داشتید، یعنی شما بودید که اون علاقه‌ای که توی دلتون بوده رو ابراز نمی کردید، باعث شدید که این شخص فکر کنه که بهش اهمیت نمیدید. در هر صورت یه سوء تفاهم عاطفی یکی از دلایل اصلی کات شدن این رابطه بوده. میبینم که این رابطه به پایان طبیعی خودش رسیده. نه اینکه کسی از شما اشتباه کرده باشه یا مقصر بوده باشه. فقط وقت این رابطه تموم شده. مثل میوه‌ای که میرسه و از درخت میفته. وقتی این کارت کنار کارت‌های قبلی قرار میگیره، یعنی این رابطه از مدت‌ها قبل در حال مرگ تدریجی بوده. اون کات شدنی که اتفاق افتاده فقط آخرین نفس بوده، اما خود مرگ این رابطه ماها قبل شروع شده بوده.
بهترین کاری که میتونید بکنید پذیرش این پایانه. این رابطه مرده رو دیگه نمیشه زنده کرد. نباید برای برگشتنش تلاش کنید. دیگه وقت شروع تازه رسیده. میبینم که تو این رابطه یکی از شماها مدام تلاش میکرده تا رابطتون رو حفظ کنه، اما طرف مقابل همکاری نمیکرده. مثل این میمونه که یه نفر در حال ساختن یه خونه باشه ولی اون یکی شخص مدام آجرها رو خراب کنه. اگه شما بودید که همیشه تلاش میکردید و طرف مقابل تلاشی رو انجام نمیداده، باید بدونید که شما وظیفتون رو انجام دادید. اما یه رابطه 2 نفره با 1 نفر ساخته نمیشه. میبینم که شما تیم نبودید. یکی میخواسته بسازه، اون یکی مشغول خراب کردن بوده. شما مقصر نیستید. تمام توانتون رو گذاشتید. این کات شدن رهایی از یه تلاش بیفایده است. میبینم که پایان این رابطه برای شما واقعا ضربه سختی بوده. انگار که احساس کردید چاقو خوردید. شاید غافلگیر شدید، شاید باورتون نباشه، یا شاید فکر میکردید همه چیز خوبه ولی اتفاقی با تمام شدن رابطتون مواجه شدید. این یه ضربه روحی واقعی بوده براتون. اما نکته مهم اینه که بدترین اتفاق ممکن تو این رابطه از قبل افتاده. شما عمیق‌ترین درد این رابطه رو چشیدید و از حالا به بعد فقط بالا رفتنه. به خودتون اجازه بدید این ضربه رو قبول کنید. درسته که ناراحت کننده و دردناک، واقعا ناعادلانه است، اما دیگه تموم شده. حالا وقت گرفتن حق خودتونه. میبینم که دیگه وقت این رسیده که با منطق به قضیه نگاه کنید، نه با احساس. دیگه گریه کردن فایده ای نداره. باید بشینید و واقعیت رو ببینید. این رابطه برای شما چی داشت؟ چی کم داشت؟ چه اشتباهاتی توش کردید؟ این کارت ازتون میخواد که مثل یک قاضی منصف به پرونده رابطتون نگاه کنید. حق رو به صاحب حقش بدید. اگه طرف مقابل مقصر بوده قبول کنید. اگه خودتون اشتباهی داشتید قبولش کنید. این قضاوت منصفانه بهتون آرامش میده. دیگه وقت این نیست که با خودتون بگید ای کاش این شخص برگرده. وقتش رسیده که بگید این رابطه به من چی داد و چه چیزایی بهم نداد. بعدش تصمیم بگیرید که برای آینده‌تون چی میخواید. میبینم که اگه توی این رابطه حق شما خورده شده، اون حق بهتون برگردونده میشه. شاید الان نه، ولی به زودی این اتفاق میفته. شاید نه از طرف خود این شخص، بلکه از طرف زندگی اتفاق میفته. کائنات شاهد بوده که چه اتفاقاتی برای شما تو این رابطه افتاده و حالا وقت جبرانشه. میبینم که توی این رابطه شما مظلوم بودید. شاید طرف مقابلتون رفته بدون اینکه توضیحی بده. شاید باهاتون بدرفتاری کرده و بد رفته. حتی شاید بهتون خیانت کرده باشه. میبینم اون چیزی که از دست دادید دوباره بهتون برگردونده میشه. پس آروم باشید. زندگی عادلانه است. شاید الان نبینید، ولی یه روز متوجهش میشید که چقدر خوب شد که این رابطه تموم شد. چقدر از یه درد بزرگ نجات پیدا کردید. میبینم که این کات شدن ناگهانی و سریع اتفاق افتاده. دقیقاً مثل یک تیری که از کمان رها میشه. یه روز همه چیز خوب بوده، روز بعدی تموم شده. این سرعت شاید براتون شوکه کننده بوده، ولی میبینم که این شتاب به نفع شما بوده. حالا هم بعد از این کات شدن اتفاقات سریعاً در حال رخ دادنن. شاید خبرهای جدیدی به زودی بهتون برسه. شاید طرف مقابل به سرعت وارد یه رابطه جدیدی بشه، یا شاید خودتون خیلی سریع از این قضیه عبور کنید. این کارت ازتون میخواد که درجا نزنید، فقط به جلو حرکت کنید. میبینم که این سرعت به یه شروع تازه ختم میشه. پس نگران نباشید. اون چیزی که به سرعت اومده به سرعت هم میره، ولی وقتی که به سرعت میره جای خودش رو به یه چیز تازه میده. میبینم که به زودی یه شروع جدید تو راهه. شاید یه رابطه جدید، یه عشق جدید، یا حتی یه پروژه یا سفر جدید. پر از انرژی مثبت و اشتیاق هستش این کارت. بهتون میگه که زندگی تمام نشده. این شروع جدید قرار نیست شبیه شروع قبلی پرسرعت و تند باشه. این کارت پرشوره
ولی محکم و دقیق هستش. این بار شما آهسته تر و با دقت بیشتری قدم برمیدارید. برای این شروع تازه آماده بشید. به زودی اتفاق میفته. در رو به روی آدمای جدید باز کنید. از گذشته‌تون نترسید. هر رابطه شکست خورده یه درسه و شما حالا باهوشتر شدید. میبینم که بار سنگینی از روی دوشتون برداشته میشه. شاید الان متوجه نشید، ولی چند هفته دیگه خودتون میبینید که چقدر بهتر نفس میکشید. این رابطه برای شما یه زندون بوده. شاید اون لحظه دوستش داشتید، ولی در واقعیت بهتون فشار می آورده. حالا که تموم شده میتونید راحت تر زندگی کنید. میتونید به خودتون برسید. دوباره لبخند بزنید. این کات شدن رابطه رو نه یه شکست، بلکه یه رهایی ببینید. زندگی دوباره به شما برگشته. حالا وقتشه که از این آزادی استفاده کنید و به سمت شروع تازه برید. در واقع کارت‌ها نشون دادن که این رابطه از مدت‌ها قبل دچار سردی و بی‌تفاوتی بوده. یکی از شماها دلش اونجا نبوده و فقط منتظر فرصت بوده تا بره. کارت پنجم هم که نشون داد این پایان قطعی و طبیعی بوده. شتاب زدگی تو شروع رابطه باعث شده که پایه‌های رابطه محکم نباشن و تلاش‌ها برای ساختن بیفایده بوده. اون شخص به شما علاقه داشته اما نمیتونسته نشونش بده. در آخر هم تصمیم گرفته که بره. این کار رو هم خیلی سریع و ناگهانی انجام داده. اون شاید برای همیشه رفته باشه و دیگه برگشتنی تو کار نیست. این کات شدن برای شما یه ضربه بزرگی بوده، اما حالا وقتشه که با عدالت و منطق بهش نگاه کنید. حقتون پایمال شده، اما به زودی جبران میشه. بار سنگینی از روی دوشتون برداشته شده و یه شروع تازه و خوب تو راهه. در واقع شما از یه زندان نجات پیدا کردید. به زودی شروع تازه اتفاق میفته که این بار محکمتر و واقعیتر هستش. دوستای عزیزم، حتما نظرتون رو تو کامنت ها واسم بنویسید. ویدیوها رو لایک کنید و به اشتراک بذارید. ممنونم از کسایی که همیشه واسم کامنت میذارن و ویدیوها رو لایک میکنن. این کارتون واقعا به دیده شدن بیشتر ویدیوها کمک میکنه. خیلی مراقب خودتون باشید. امیدوارم براتون جذاب بوده باشه و ویدیوهای بعدی میبینمتون.